أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امروز نیز در رابطه با واقعه صلح حدیبیه جزئیات بیشتری را بیان خواهم کرد. حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین با اشاره به یک رخداد می نویسد: در معاهدات و پیمانها همواره شکافهایی باقی می ماند که گاه بعدها منجر به نتایج مهمی می شوند. چنانکه در صلح حدیبیه نیز شکافی باقی مانده بود که اگرچه در آن صراحتاً به بازگشت مردان مسلمان اشاره شده بود، اما ذکری از زنانی نشده بود که از اهل مکه اسلام را پذیرفته و به مسلمانان می پیوستند. اما به زودی شرایطی پدید آمد که وجود این شکاف را برای کفار مکه آشکارا نمایان ساخت. هنوز زمان زیادی از این پیمان نگذشته بود که برخی زنان مسلمان از مکه گریخته و به مدینه رسیدند. اولین زن در میان این زنان ام کلثوم دختر عقبه بن ابی معیط، یکی از رؤسای مشرک متوفای مکه بود که از طرف مادر خواهر ناتنی حضرت عثمان بن عفان نیز محسوب می شود. ام کلثوم با شجاعت بسیار پای پیاده به مدینه رسید. این زن چنین سفر طولانی را پیاده طی کرد و به حضور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم شرفیاب شده. اسلام آوردن خود را اعلام نمود، اما به دنبال او 2 تن از خویشاوندان نزدیکش نیز برای بازگرداندن او رسیدند و خواستار بازگشت او شدند. ادعای آنها این بود که اگرچه در پیمان لفظ مرد به کار رفته، اما در واقع پیمان عام است و بر زن و مرد هر دو به طور مساوی اثر دارد. اما ام کلثوم علاوه بر الفاظ پیمان بر این اساس نیز مدعی استثناء در مورد زنان بود که زن به جنس ضعیف تعلق دارد و در هر صورت نسبت به مرد در موقعیت زیر دست قرار دارد. لذا بازگرداندن او به منزله راندن به سوی مرگ روحانی و محروم کردن از اسلام است. پس استثناء قرار دادن زنان از این پیمان نه تنها مطابق با عین پیمان، بلکه از نظر عقلی نیز منصفانه و ضروری بود. به همین دلیل طبیعتاً و از روی انصاف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به نفع ام کلثوم حکم فرمودند و خویشاوندان او را دست خالی بازگرداندند. خداوند متعال نیز این تصمیم را تایید فرمود، چنانکه در همان روزها این آیه قرآنی نازل شد که هرگاه زنی با ادعای اسلام به مدینه آید، او را به خوبی آزمایش کنید و اگر نیکبخت و مخلص ثابت شود، هرگز او را به سوی کفار باز نگردانید. اما اگر او متأهل باشد، مهریه‌اش را حتما به شوهر مشرکش بپردازید. پس از آن هر زمان که زنی از مکه خارج شده و به مدینه می رسید، به دقت مورد آزمایش قرار می گرفت و نیت و اخلاص او به خوبی سنجیده می شد. پس از آن زنانی که نیت و مخلص ثابت می شدند و در هجرت آنها هیچ غرض دنیاوی یا نفسانی یافت نمی شد، در مدینه نگه داشته می شدند. اگر متأهل بودند، مهریه‌شان به شوهرانشان پرداخت می شد. پس از آن آنها آزاد بودند تا در میان مسلمانان ازدواج کنند.
در ارتباط با شروط پیمان به واقعی مربوط به حضرت ابوبصیر اشاره شده است. جزئیات آن چنین بیان شده است که یکی از شروط پیمان حدیبیه این بود که اگر فردی از قریش مسلمان شده و به سوی مدینه بیاید، اهل مدینه به او پناه نمیدهند بلکه او را باز میگردانند. در ارتباط با شروط پیمان به واقعی مربوط به حضرت ابوبصیر اشاره شده است. جزئیات آن چنین بیان شده که یکی از شروط پیمان حدیبیه این بود که اگر فردی از قریش مسلمان شده و به سوی مدینه بیاید، اهل مدینه به او پناه نمیدهند بلکه او را باز میگردانند. اما اگر مسلمانی از اسلام روی برمیگرداند و به سوی مکه میرود، اهل مکه او را باز نمیگردانند. ظاهراً این شرط برای مسلمانان مایه تحقیر تلقی میشد و به همین دلیل بسیاری از مسلمانان از آن دلگیر بودند، حتی که صحابی جلیل القدر و فهیم چون حضرت عمر نیز در آن فضای آزر خشزده، یعنی در آن محیطی که مردم از این تصمیم دلسوخته بودند و گویی صاعقه‌ای بر آنها فرود آمده بود که ما حق خود را وا میگذاریم، از این شرط ناراضی و بیقرار شده بود. اما پس از آن به زودی شرایطی پدید آمد که ثابت کرد در واقع این شرط برای قریش موجب ضعف و برای مسلمانان باعث قوت بود، زیرا همانطور که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در آغاز فرموده بودند اگر مسلمانی از مدینه منحرف شده و میرفت، او عضوی فاسد بود. تنها منافقان یا کسانی که در دلهایشان کجی بود میتوانستند اسلام آورده و پس از آن را ترک کنند و مرتد شوند. از این رو اگر چنین فردی میرفت بگذار برود، چه نیازی به بازگرداندن او به مدینه بود؟ به همین دلیل حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از پیش فرموده بودند که اشکالی ندارد، زیرا او عضوی فاسد است که بریدنش بهتر است. اما در مقابل اگر کسی با قلبی صادق مسلمان شده و از مکه خارج شود، خواه در مدینه جایی برایش باشد یا نباشد، هر جا که باشد موجب استحکام اسلام خواهد بود و سرانجام خداوند راهی برایش خواهد گشود. این دیدگاه به زودی صحت خود را اثبات کرد، زیرا هنوز مدت زیادی از تشریف فرمایی حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه نگذشته بود که شخصی به نام ابو صبیر عتب ابن اسید ثقفی که اهل مکه و هم پیمان قبیله بنی زهره بود مسلمان شد و از بازداشت اهل مکه گریخته به مدینه رسید. قریش مکه 2 نفر را به دنبال او فرستادند و از حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم درخواست کردند که طبق شرط پیمان ابوبصیر را به آنها تحویل دهند. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم ابوبصیر را فراخواندند و دستور دادند که بازگردد. ابوبصیر در مقابل فریاد و زاری سر داد که من مسلمان هستم و این افراد مرا در مکه آزار خواهند داد و با زور سعی خواهند کرد مرا از اسلام منحرف کنند. آن حضرت فرمودند ما به دلیل پیمان معذور هستیم و نمیتوانیم شما را اینجا نگه داریم. اگر به خاطر رضای خدا صبر پیشه کنید، خداوند راهی برای شما خواهد گشود. اما ما مجبوریم به هیچ وجه نمیتوانیم پیمان را نقض کنیم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چه پایبند شدیدی داشتند به معاهدات. ناچار ابوبصیر با آن افراد بازگشت، اما چون در دلش این وحشت شدید بود که در مکه انواع ظلم‌ها بر او روا داشته خواهد شد و مجبور می شود که نعمت اسلام را پنهان نگه دارد، بلکه شاید به دلیل خشونت و فشار مجبور به ترک آن شود، هنگامی که این گروه به ذوالحلیفه رسیدند که در چند مایلی مدینه بر سر راه مکه قرار دارد، ابوبصیر فرصتی یافت و یکی از همراهانش را که رئیس آن گروه بود به قتل رساند و نزدیک بود دیگری را نیز هدف قرار دهد. اما او توانست جان خود را نجات داده و چنان گریخت که پیش از ابوبصیر به مدینه رسید. پس از او ابوبصیر نیز به مدینه بازگشت. وقتی این شخص به مدینه رسید، حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در مسجد حضور داشتند. با دیدن حالت ترسان او، حضرت پیامبر فرمودند به نظر می رسد ترس و وحشت شدیدی به او دست داده است و همزمان خود آن شخص نیز با لرزش
به حضرت پیامبر عرض کرد که همراه من کشته شده و من نیز گویی در دهان مرگ هستم. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم داستان را از او شنیدند و او را دلداری دادند. در این هنگام ابو بصیر نیز با شمشیری در دست وارد شد و به محض ورود به حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد: یا رسول الله، شما مرا به قریش تحویل دادید و مسئولیت شما پایان یافت، اما خداوند مرا از قوم ظالم نجات داد و اکنون هیچ مسئولیتی برای شما در قبال من نیست. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بی اختیار فرمودند: ویل امه مسعر حرب لو کان له احد، یعنی وای بر مادرش، او آتش افروز جنگ است اگر یارانی داشته باشد. این عبارت در زبان عربی صرف نظر از معنای لفظی در مواقع سرزنش، تعجب یا ناخشنودی به کار می رود. آن حضرت فرمودند: این شخص آتش جنگ را برافروخته است، ای کاش کسی بود که او را کنترل می کرد. وقتی ابو بصیر این کلمات را شنید، فهمید که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به هر حال به دلیل پیمان دستور بازگشت او را صادر خواهند کرد. در این باره الفاظ بخاری چنین است: فلما سمع ذلك عرف انه سيرده الیهم، یعنی وقتی ابو بصیر این سخنان حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را شنید، دانست که ایشان به هر حال او را به سوی اهل مکه باز خواهند فرستاد. بر این اساس او آهسته از آنجا خارج شد و به جای رفتن به مکه که در آنجا مرگ جسمانی و روحانی را پیش روی خود میدید، به سمت ساحل دریای سرخ رفت و به سیف البحر رسید. وقتی دیگر مسلمانان مخفی و ضعیف مکه آگاه شدند که ابو بصیر پناهگاهی جداگانه ساخته است، آنها نیز آهسته آهسته از مکه خارج شده و به سیف البحر رسیدند. در میان این افراد ابو جندل پسر سهیل بن عمرو رئیس مکه نیز حضور داشت. حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او را از حدیبیه بازگردانده بودند که ذکر آن پیشتر آمده بود. آهسته آهسته تعداد این افراد به حدود 70 نفر یا طبق برخی روایات به 300 نفر رسید و به این ترتیب گویی علاوه بر مدینه یک دولت اسلامی دیگر نیز به وجود آمد که از نظر مذهبی تابع حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بود، اما از لحاظ سیاسی جدا و مستقل بود. از آنجا که از یک سو وجود یک نظام سیاسی جداگانه و مستقل در مرزهای حجاز برای قریش تهدید کننده بود و از سوی دیگر مهاجران سیف البحر به شدت از قریش مکه آزرده خاطر بودند، زمان زیادی نگذشت که روابط بین این مهاجران سیف البحر و قریش مکه تقریبا همان وضعیتی را به خود گرفت که در ابتدا در مورد مهاجران مدینه پیش آمده بود. و از آنجا که سیف البحر درست در نزدیکی مسیری قرار داشت که از مدینه به شام می رفت، درگیری‌های بین این مهاجران و کاروان‌های قریش آغاز شد. این جنگ جدید به سرعت برای قریش وضعیت خطرناکی پیدا کرد، زیرا اولا قریش به دلیل جنگ قبلی ضعیف شده بودند و ثانیاً اکنون تعداد آنها نسبت به گذشته بسیار کمتر بود. در مقابل آنها دولت اسلامی سیف البحر که تحت فرماندهی جان نثارانی چون ابو بصیر و ابو جندل قرار داشت، از نیروی برقاسایی برخوردار بود که از شور تازه ایمان و خاطرات تلخ ظلم‌های گذشته سرچشمه می گرفت و از هیچ مقابله‌ای باکی نداشت. نتیجه این شد که در مدت کوتاهی قریش تسلیم شدند و از حملات گروه ابو بصیر به تنگ آمده از طریق یک هیئت نمایندگی به حضور حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درخواست کردند و با توسل به خویشاوندی عرض کردند که مهاجران سیف البحر را به مدینه فراخوانده و در نظام سیاسی خود ادغام کنند. همزمان آنها داوطلبانه آن شرط صلح حدیبیه را که طبق آن
به تازه مسلمانان مکه در مدینه پناه داده نمیشد لغو کردند. قریش این شرط را نیز خود لغو کردند که تازه مسلمانان مکه را از مدینه به مکه بازگردانند. آنها گفتند باشد شما آنها را نگه دارید. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این درخواست را پذیرفتند و از طریق نامه‌ای به ابو بصیر و ابو جندل اطلاع دادند که چون قریش با رضایت خود پیمان را اصلاح کردند، اکنون آنها باید به مدینه بازگردند. شما به اینجا به مدینه بیایید. هنگامی که فرستاده حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به سیف البحر رسید، ابو بصیر بیمار و بستری بود و وضعیتش وخیم میشد. ابو بصیر نامه مبارک حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را با اشتیاق فراوان در دستانش نگه داشت و اندکی بعد در همان حال جان سپرد، یعنی درگذشت. و پس از آن ابو جندل و یارانش این امیر شجاع و جوانمرد خود را در همان سیف البحر به خاک سپردند و با احساسات آمیخته‌ای از شادی و غم به خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدند. غم از آن جهت که رهبر شجاع آنها ابو بصیر که قهرمان این واقعه بود از بوسیدن پای حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم محروم ماند و شادی از این بابت که خود به پای سرور خیش رسیدند و از مقابل خونین با قریش نجات یافتند. مورخان غیر مسلمان طبق عادت با تحریف تاریخ به اسلام اعتراض می کنند. در مورد صلح حدیبیه نیز مورخان مسیحی اعتراضاتی می کنند. در این زمینه حضرت میرزا بشیر احمد نوشته است که احتمالاً هیچ واقعه مهمی از زندگی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نیست که مورخان مسیحی بدون اعتراض رها کرده باشند و واقعه صلح حدیبیه نیز تحت همین قاعده قرار می گیرد. صرف نظر از برخی اعتراضات فرعی و کم اهمیت، نویسندگان مسیحی دو اعتراض در مورد صلح حدیبیه مطرح کرده اند. اول این که استثناء قرار دادن زنان از شرایط صلح حدیبیه توسط حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم طبق مفاد پیمان جایز نبود، زیرا الفاظ پیمان عام بود که شامل همه مردان و زنان میشد. دوم این که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم در رابطه با واقعه ابو بصیر روح پیمان را نقض کردند و حتی با اشاره به این که ابو بصیر می تواند به جای بازگشت به مکه گروه جداگانه‌ای تشکیل دهد و کار خود را انجام دهد، این پیمان را نقض کردند. در پاسخ به این اعتراضات اولین نکته‌ای که باید به یاد داشت این است که این پیمان با قریش مکه منعقد شده بود و قریش مکه همان قومی بودند که از ابتدای اسلام علیه حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم در حال جنگ بودند. حتی هنگام انعقاد پیمان نیز می‌بینیم که نمایندگان آنها چگونه بر سر مسائل کوچک به حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم اعتراض می‌کنند. به هر حال این قوم عادت به اعتراض و طعنه زدن در هر موردی داشت. همچنین آنان قومی دور و بیگانه نبودند، بلکه قوم خود حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم بودند که از تمام شرایط کاملا آگاه بودند. قریش که با آنان پیمان بسته شده بود مردم خودی و از قوم حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم بودند. آنها از همه چیز آگاه و پیمان را با جزئیات کامل تنظیم کرده بودند. بنابراین گفتن این که زنان و مردان شامل بودند یا نه برای آنان مشخص بود. به هر حال سپس می نویسند که تمام جزئیات شرایط پیمان و پیشینه کامل آن نیز در برابر چشمان آنان بود. پس وقتی قریش مکه که طرف پیمان بودند به این عمل حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم اعتراض نکردند و آن را مخالف پیمان ندانستند، چگونه افرادی که 13 قرن بعد آمده‌اند
به بسیاری از جزئیات از چشمانشان پنهان است و آگاهی کاملی از پیشینه این پیمان ندارند، حق احتراز پیدا می کنند. آن مشرکان احتراز نکردند، اما امروزه شرق شناسان و محترزان به اسلام احتراز می کنند. این مصداق ضرب المثل مدعی سست گواه چیست است که کسانی که این ماجرا را تجربه کردند آن را درست دانسته و سکوت کردند، اما کسانی که 13 قرن بعد آمدند گویی آسمان را بر سر خود گرفتند. آخر این چه دلیلی است که با وجود اینکه قرآن و حدیث و تاریخ عرب مملو از احترازاتی است که کفار مکه و دیگر کفار عرب علیه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و اسلام مطرح می کردند، اما هیچ جا ذکری از اتهام نقض پیمان صلح حدیبیه توسط مسلمانان به میان نیامده است. برای مدت زمان طولانی هیچ اعتراضی مطرح نشد. امروز آنها متوجه شدند که باید اعتراض کنند. علاوه بر این موضوع با قوی ترین شواهد ثابت شده است که وقتی پس از صلح حدیبیه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نامه‌ای تبلیغی به قیصر روم فرستاد و اتفاقاً ابو سفیان بن حرب رئیس مکه نیز در آن زمان در شام حضور داشت، هرقل امپراتور روم او را به دربار خود فراخواند و درباره حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم سوالاتی پرسید که یکی از آنها این بود: آیا این مدعی نبوت از قوم شما هرگز پیمان شکنی کرده است؟ در پاسخ به این سوال ابو سفیان که در آن زمان رهبر مخالفان و دشمن سرسخت اسلام بود این کلمات را بیان کرد: نه، محمد صلی الله علیه و آله و سلم هرگز هیچ پیمانی را نقض نکرده است. در حال حاضر ما با او پیمانی داریم که مدت آن هنوز ادامه دارد و من نمیتوانم بگویم که تا پایان این پیمان چه اتفاقی از جانب او رخ خواهد داد. ابو سفیان میگوید در تمام این گفتگو برای من هیچ فرصت دیگری جز افزودن این جمله نبود تا بتوانم شک و تردیدی احتمالی در دل هرقل علیه حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم ایجاد کنم. این گفتگوی ابو سفیان و هرقل دقیقاً بعد از صلح حدیبیه اتفاق نیفتاده بود، بلکه مدتی پس از آن رخ داده بود، زیرا تهیه و ارسال نامه تبلیغی از سوی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم به هرقل، رسیدن نامه به دست او، برگزاری دربار توسط هرقل و جستجو و دعوت از ابو سفیان به دربار همگی زمانبر بوده است. سفرها نیز در آن زمان آسان نبودند. احتمالاً تا آن زمان وقایعی چون فرار ابو بصیر به مدینه و خروج ام کلثوم و دیگر زنان مسلمان از مکه و رسیدن آنها به مدینه نیز رخ داده بود. به همین دلیل اکثر مورخان ابتدا به ماجرای ابو بصیر و ام کلثوم اشاره کرده و سپس واقعه نامه به قیصر روم را ذکر کردند. با این حال ابو سفیان در برابر هرقل نتوانست حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم را به نقض عهد متهم کند، هرچند که سخنانش نشان می‌دهد تمایل داشت اگر فرصتی پیش آید از آن دریغ نکند. اما با وجود این منتقدانی که 13 قرن بعد به دنیا آمدند بدون ترس از خدا به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اتهام نقض عهد میزنند. صد افسوس بر آنها. اگر به جزئیات این اعتراض بپردازیم سستی و بیپایگی آنها بیشتر آشکار می شود. به عنوان مثال اولین اعتراض این است که در واقع پیمان شامل هر دو جنس مرد و زن بوده، اما حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم با اعمال زور زنان را مستثنی کرده است. اما همانطور که قبلا توضیح دادیم این اعتراض کاملا نادرست و بی اساس است، زیرا عبارات پیمان که در معتبرترین روایات آمده صراحتاً بیان می کند که منظور از پیمان فقط مردان بودند، نه مردان و زنان هر دو. چنان که قبلا نیز ذکر کردیم در صحیح بخاری این عبارت پیمان ثبت شده است.
لا يأتيك منا رجل وإن كان على دينك الا رددته الینا، یعنی هر مردی از ما که به سوی شما بیاید حتی اگر بر دین شما باشد او را به ما بازگردانید. با وجود این الفاظ واضح و غیر قابل تردید، اعتراض کردن به این که در واقع پیمان شامل هر دو جنس مرد و زن بوده است نه تنها بی‌انصافی بلکه نهایت بی‌صداقتی است. و اگر گفته شود که در برخی روایات تاریخی در متن پیمان کلمه رجل مرد ذکر نشده بلکه الفاظ عامی استفاده شده که میتواند شامل هر دو جنس مرد و زن باشد، پاسخ این است که اولا در هر صورت روایت قویتر مقدم دانسته می شود و وقتی در صحیح ترین روایت کلمه رجل یعنی مرد آمده است الزاماً باید همان را صحیح دانست. علاوه بر این الفاظی که در روایت تاریخی آمده نیز اگر دقت شود همان تفسیری را دارد که بیان شده است. به عنوان مثال در مشهورترین و معتبرترین کتاب تاریخی سیره ابن هشام این الفاظ آمده است: من اتى محمدا من قریش بغیر اذن ولیه رده الیهم، یعنی هر کس از قریش که بدون اجازه سرپرستش نزد محمد صلی الله علیه و سلم برسد او را به سوی قریش بازگرداند. در این کلمات عربی اگرچه واژه مرد به صراحت ذکر نشده است، اما هر کسی که حتی آشنایی ابتدایی با زبان عربی داشته باشد می‌داند که برخلاف برخی زبان‌های دیگر در عربی برای زن و مرد صیغه‌ها و ضمیرهای جداگانه استفاده می‌شود. در عبارت فوق از ابتدا تا انتها صیغه‌ها و ضمیرهای مربوط به مردان به کار رفته است. بنابراین همانطور که اصل تفسیر زبان معاهدات حکم می‌کند الزاماً در این عبارت تنها مردان مشمول خواهند شد، نه زنان و مردان هر دو. البته گاهی در محاورات عامیانه با استفاده از صیغه مذکر هر دو جنس مرد و زن مد نظر قرار می‌گیرند، اما بدیهی است که عبارت مورد بحث از این نوع نیست، بلکه متن یک پیمان است که نه تنها در حکم قانون بلکه حتی بالاتر از آن بوده است، زیرا هر کلمه آن با دقت و تأمل انتخاب شده و گزینش واژگان پس از بحث و تایید هر دو طرف صورت گرفته است. از این رو در چنین متنی الزاماً باید محدودترین و خاصترین معانی مد نظر قرار گیرند. داستان بحث در انتخاب کلمات را در خطبه قبلی شنیده اید. نماینده کفار با چه جزئیاتی راجع به کلمات این پیمان نامه بحث می‌کرد. پس از این جهت نیز در هر حال همین نتیجه حاصل می شود که در این پیمان تنها مردان شامل بودند، نه مردان و زنان هر دو. علاوه بر این همانطور که گفته شد زن که جنس ضعیفتری است و معمولا تحت رحمت شوهر یا مردان خویشاوندان خود قرار دارد، بازگرداندن او به این معنا بود که پس از پذیرش اسلام او را با دستان خود به سوی کفر و شرک بازگردانیم که نه تنها از رحم و شفقت بلکه از حس عدالت و انصاف نیز بدور بود. بیشک در بازگرداندن یک مرد نیز این خطر برای او وجود داشت که کفار مکه او را به انواع شکنجه‌ها و رنج‌ها مبتلا کنند، اما مرد باز هم مرد است. او نه تنها میتواند بیشتر با سختی‌ها مقابله کند بلکه در صورت لزوم میتواند با پنهان شدن یا فرار کردن یا تشکیل گروه و غیره راه‌های نجات برای خود بگشاید، همانطور که ابوبصیر انجام داد. اما یک زن بی‌پناه چه میتواند بکند؟ برای او در چنین شرایطی یا محرومیت اجباری از اسلام رقم میزد یا مرگ. در این اوضاع از وجود مبارک و رحیم و کریمی چون حضرت محمد صلی الله علیه و سلم بسیار بعید بود که زنان مسلمان بی‌پناه و درمانده را به سوی ظلم و ستم کفار ستمگر بازگردانند. پس آنچه انجام شد نه تنها بر اساس الفاظ پیمان کاملا صحیح بود، درست بود، بلکه از نظر اصول مسلم عدل و انصاف و رحم و شفقت نیز کاملا مناسب و صحیح بود و برای معترضان چیزی جز این شرم تأسف بار باقی نماند که حتی از انتقاد به تدابیر حفاظت از زنان مظلوم و بی‌پناه نیز دریغ نکردند. اعتراض دوم به واقعه ابوبصیر مربوط می شود، اما با اندکی تأمل این اعتراض نیز کاملا بی‌پایه و ضعیف ثابت می شود. بیشک حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم این پیمان را منعقد کرده بودند که هر شخصی
یعنی هر مردی از کفار مکه که به مدینه فرار کند حتی اگر مسلمان شده باشد در مدینه به او پناه داده نخواهد شد و بازگردانده می شود. اما سوال این است که آیا حضرت رسول الله این پیمان را نقض کردند؟ هرگز نه، هرگز چنین نکردند، بلکه ایشان چنان نمونه کامل و با شکوهی از وفای به عهد نشان دادند که دنیا از آوردن نظیر آن عاجز است. دقت کنید و ببینید که ابو بصیر که به حقانیت اسلام معتقد شده بود از مکه فرار می کند. برای در امان ماندن از ظلم کفار و حفظ ایمان خود مخفیانه به مدینه می رسد، اما خویشاوندان ستمگرش نیز دنبال او می آید و می خواهند او را با زور شمشیر از حقیقت اسلام منحرف کرده و به اجبار بازگردانند. در این شرایط هر دو طرف به خدمت حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم می رسند. ابو بصیر با صدای بغض‌آلود و حالتی هراسان عرض می کند: یا رسول الله، خداوند مرا به نعمت اسلام مفتخر ساخته و شما از رنج و خطری که در بازگشت به مکه در انتظار من است آگاهید. به خاطر خدا مرا باز نگردانید. اما در مقابل خویشاوندان ابو بصیر از حضرت رسول الله درخواست می کند که طبق پیمان بین شما و ما هر کس از مکه که به مدینه بیاید باید بازگردانده شود. اندوه ابو بصیر و غیرت صحابه در برابر چشمان آن حضرت است و احساسات خودشان نیز در دلشان موج میزند. اما این مجسمه امانت و دیانت حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم همچون صخره استوار بر عهد خود پایدار میماند و میفرماید و با چه کلمات دلنشینی میفرماید که ای ابو بصیر، تو میدانی که ما به این مردم عهد و پیمان داده ایم و در دین ما پیمان شکنی جایز نیست. ببینید اگرچه جان کسی در میان است، اما ایشان میفرماید که در دین ما پیمان شکنی جایز نیست. حال ما که عهدهای کوچک را میشکنیم باید تأمل کنیم که وضعیت ایمانی ما چگونه است. سپس ایشان فرمودند پس تو با این مردم برو. سپس فرمودند اگر تو با صبر و استقامت بر اسلام پایدار بمانی، خداوند برای تو و دیگر مسلمانان بیپناه مانند تو خود راه نجاتی خواهد گشود. و سپس دیدیم که آن راه نجات گشوده شد. با این فرمان نبوی ابو بصیر همراه اهل مکه بازگشت و هنگامی که در راه مکه بر زندانبانان خود غالب شد و دوباره بازگشت، حضرت رسول الله به محض دیدن او با خشم فرمودند ویل لامه مسعر حرب لو کان له احد، یعنی وای بر مادرش، این مرد آتش جنگ را برافروخته است، ای کاش کسی بود که او را کنترل کند. ابو بصیر به محض شنیدن این کلمات یقین کرد که حضرت پیامبر او را در هر صورت باز خواهند گرداند. پس مخفیانه از مدینه خارج شد و در مکانی دوردست و جدا برای خود پناهگاهی ساخت. حال اگر به این واقعه از دیدگاه انصاف بنگریم، چه مسئولیتی بر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار میگیرد و چه اعتراضی میتواند علیه ایشان مطرح شود؟ حق این است که حضرت رسول الله در این مسئله با سرکوب احساسات خود پیمان را به طور کامل اجرا کردند و نه تنها یک بار بلکه دو بار ابو بصیر را بازگرداندند، آن هم با چنان الفاظی با شکوه که نظیر آن در تاریخ جهان یافت نمی شود. حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم احساسات خود را سرکوب، احساسات صحابه خود را سرکوب و احساسات ابو بصیر را سرکوب کردند و در هر حال پیمان را به طور کامل اجرا نمودند. پس اگر ابو بصیر خود از اهل مکه آزاد شده و به جای دیگری رفت، چه اعتراضی میتواند بر حضرت رسول الله وارد باشد و کدام شرط پیمان است که طبق آن ایشان موظف بودند هر کس از مکه فرار کرده را هر جا که باشد به مکه بازگردانند. افسوس، صد افسوس که دشمنان اسلام در هیچ موردی با اسلام به انصاف رفتار نکردند. اگر این اعتراض مطرح شود که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم می توانستند به ابو بصیر در اردوگاهش دستور دهند که به مدینه بازگردد و چون چنین نکرد، گرچه ظاهر پیمان را نقض نکردند اما روح آن را شکستند، این نیز اعتراضی بی اساس است. این اعتراض نیز کاملا از روی جهل است و خود الفاظ پیمان و روح آن را رد می کند. این شرط پیمان که اگر مسلمانی از اهل مکه به مدینه فرار کند، حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم او را باز خواهند گرداند، به روشنی ثابت می کند که هدف از این شرط این بود که چنین شخصی
با وجود مسلمان بودنش در حوزه سیاست اسلامی مدینه پذیرفته نخواهد شد. یعنی اگرچه او از نظر عقیده مسلمان خواهد بود، اما حضرت رسول الله او را در سیاست مدنی خود شریک نخواهند کرد. پس وقتی چنین شخصی طبق شروط پیمان از سیاست اسلامی مدینه خارج قرار داده شده بود، چگونه میتوان این مطالبه را داشت که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم هر کجا که او باشد با دستور او را بازگردانند؟ چه ظلم بزرگی است که اگر حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین شخصی را در مدینه نگه می‌دارند. به ایشان اعتراض می شود که طبق پیمان با وجود مسلمان بودن او نباید او را در سیاست خود شریک کنند و اگر او را از سیاست مدنی خود خارج کرده و به اهل مکه تحویل می‌دهند و از مدینه بیرون می‌کنند، باز اعتراض می شود که چرا او را در سیاست خود شریک نکرده و دستور نمی‌فرستند. پس از لحاظ سیاسی این اعتراضی چنان بی‌پایه و ضعیف و بی‌معنی است که هیچ شخص خردمندی نمی‌تواند به آن توجه کند و حق این است که این شرط نامعقولی که از جانب کفار در پیمان گنجانده شده بود که به هیچ مهاجر مسلمانی در مدینه پناه داده نشود، خداوند همین را برای آنان عذاب قرار داد و نشان داد که حضرت پیامبر ما در هر حال به پیمان پایبند بودند. اما شما خودتان در راه خود خار کاشتید و با سلاحی که خود ساخته بودید دست خود را بریدید. وقتی خودتان گفتید که هر جوان مکی که مسلمان شود و به مدینه برود، حضرت رسول الله او را در مدینه نگه نخواهد داشت و اینکه او را از سیاست مدینه خارج محسوب خواهد شد، پس چگونه می توانید با همان دهان این مطالبه را داشته باشید که این افراد خارج از سیاست مدینه هر کجا که باشند حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم به آنان دستور دهند و با اعمال سیاست خود بر آنان ایشان را به مکه برسانند؟ کاملا سخن جاهلانه است. شما خودتان این شرط را پیشنهاد کردید که حضرت رسول الله بر ارواح و امور اخروی چنین افرادی حکومت کنند اما بر سیاست و امور دنیوی آنان حاکم نباشند. از لحاظ سیاسی، حکومتی و قانونی آن حضرت بر آنان هیچ حقی نخواهند داشت. البته آنان مسلمان هستند و از نظر روحانی در بیعت با حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و مؤمن خوانده خواهند شد، اما خودشان شرط گذاشته بودند که از لحاظ سیاسی به شما تعلق نخواهند داشت که آن حضرت نیز پذیرفتند که بسیار خوب نخواهند داشت. و هنگامی که شما خودتان آنان را از سیاست حضرت رسول الله خارج کردید، پس چگونه بر ایشان اعتراض می کنید؟ به هر حال این مکر خود قریش مکه بود که به خودشان بازگشت و دامن حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در هر صورت پاک بود و پاک ماند. ایشان هم به الفاظ پیمان عمل کردند و ابوبصیر را به اهل مکه تحویل داده و از مدینه مرخص کردند و هم روح پیمان را رعایت نمودند، چنان که منظور اصلی آن شرط بود. ایشان ابوبصیر و یارانش را از دایره سیاست خود خارج نگه داشتند. پس آن حضرت از هر جهت صادق ماندند و کفار مکه خود در دام خیش گرفتار شدند و سرانجام با ذلت نزد آن حضرت آمدند و گفتند که ما این شرط را از پیمان خارج می کنیم. و این ادعا که حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم با گفتن این کلمات که وای بر مادرش او آتش جنگ را برافروخته است، کاش کسی بود که او را کنترل می‌کرد، به ابوبصیر اشاره کرده بودند، این اعتراض نیز وارد می‌کنند که در این کلمات آن حضرت به ابوبصیر اشاره کرده بودند که شما گروه جداگانه‌ای تشکیل داده و با قریش جنگ را آغاز کنید. چه ظلم و چه ذهنیت پلیدی است و چه جهالتی نسبت به شرایط پیش آمده. این کلمات خود گواه روشنی بر صداقت حضرت رسول الله و بیزاری ایشان از جنگ ناروا هستند. ایشان فرمودند این شخص چه آتش جنگی می‌خواهد برافروزد، نه اینکه اشاره‌ای داشته باشد به اینکه شما جنگ را برافروزید. و این سخنان ثابت می‌کنند که آن حضرت از عمل ابوبصیر اظهار براءت و بیزاری می‌کنند، نه اینکه با اشاره‌ای پنهانی او را به جنگ تحریک می‌نمایند. و اگر کسی چنان که سر ویلیام مویر گمان کرده است تصور کند که معنای کلمات آخر حضرت رسول الله لو کان له احد می تواند این باشد که اگر او همراهی پیدا کند و از این برداشت شود که منظور آن حضرت این بود که اگر ابوبصیر همراهی پیدا کند می تواند آتش جنگ را برافروزد و بدین ترتیب در این کلام گویا اشاره‌ای به برانگیختن جنگ وجود دارد،
پاسخ این است که اولا معنایی که ما کرده ایم کاملا مطابق اصطلاح عربی است که از تاریخ بیان کرده ایم و نمونه های آن در حدیث نیز به وفور یافت می شود. علاوه بر این حتی اگر فرضاً معنای دیگری هم در نظر گرفته شود، آنطور که سر ویلیام مویر می خواهد، باز هم با توجه به سیاق و زمینه عبارت مفهوم این جمله چیزی جز این نمی تواند باشد که اگر ابوبصیر هم فکری پیدا کند می تواند آتش جنگ را برافروزد، اما خوشبختانه در مدینه چنین همراهی برای او میسر نیست. پس از این نیز چنین برداشت نمی شود که اگر همراهی پیدا کند خوب است، بلکه منظور این است که نزد ما کسی نیست که او را یاری کند. بنابراین هر معنایی که در نظر گرفته شود، سیاق و زمینه این عبارت و بخش ابتدایی آن دلیل کافی است بر اینکه قصد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و و سلم سرزنش ابوبصیر بوده است، نه تحریک او به جنگ. آیا کسی که سخن خود را با چنین کلمات خشمالود و سرزنش‌آمیزی آغاز می کند که وای بر مادر فلان شخص، او برافروزنده آتش جنگ است، می تواند بلافاصله پس از آن چنین سخنانی بر زبان آورد که بله آتش جنگ را برافروزید؟ در هر صورت نباید در شوق اعتراض کردن عقل را از دست داد، اما ظاهرا این شرق شناسان که خود را تحصیل کرده می نامند، وقتی صحبت از شخصیت حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم و تاریخ اسلام به میان می آید، کاملا از عقل تهی می شود و سخنان بیخردانه‌ای بر زبان می آورند. مهمتر از همه باید دید که این کلمات حضرت پیامبر چه تأثیری بر خود ابوبصیر گذاشت و او چگونه منظور ایشان را درک کرد. در این باره در همان روایت چنین آمده است: فلما سمع ذلك عرف انه سيرده الیهم، یعنی هنگامی که ابوبصیر این سخنان حضرت پیامبر را شنید، فهمید که ایشان به هر حال او را به سوی اهل مکه باز خواهند گرداند. به همین دلیل او پنهانی گریخت و به سمت دیگری رفت. اما افسوس، صد افسوس که شخصی که این کلمات خطاب به او گفته شد خود چنین برداشت کرد که حضرت پیامبر اکرم این عمل او را ناپسند دانسته و به هر حال او را به سوی مکه باز خواهند گرداند. اما مهربانان ما که 13 قرن بعد آمدند میگویند که در واقع حضرت پیامبر صلی الله علیه و سلم ابوبصیر را تحریک کرده بودند تا گروه جداگانه‌ای تشکیل داده و به جنگ بپردازد. نفرین بر تعصب باد. بی‌انصافی را هم باید حدی باشد. این است معیارهای دوگانه مدعیان عدالت که از دیرباز در جهان فساد به پا کرده و امروز نیز همین فسادها ادامه دارد. خداوند متعال امروز نیز به جهان و به ویژه به مسلمانان عقل عطا فرماید و آنان را از این فتنه های دجالی محفوظ بدارد. آمین. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.